سلام بچه‌ها، خوش اومدید به این ویدیو. داخل این ویدیو میخوایم که درس آمار و کاربرد آن در مدیریت و قسمت مفاهیمش رو توضیح بدیم و حالا ببینیم تا کجا پیش میریم. برای مفاهیم اول از همه اصلا باید بدونیم آمار چیه. آمار وقتی میگیم میخوایم آمار یه چیزی رو بگیریم، یعنی اینکه میخوایم ریز جزئیات یه چیزی رو پیدا کنیم و حالا بر اساس این چیزی که اینجا نوشته روش علمی برای جمع‌آوری، تجزیه و تحلیل و به طور کلی مطالعه و بررسی مشاهدات به کار می‌رود. یعنی ما اول یه سری مشاهداتمون رو جمع‌آوری می‌کنیم، بعدش میایم دنبال تجزیه تحلیل کردنشون و در نهایت نتیجه خوب ازشون می‌گیریم. مفهوم بعدی مفهوم جامعه است که میگه بزرگترین مجموعه از موجودات است که در زمان معینی مطلوب ما قرار می‌گیرد. مثلا وقتی ما میگیم جامعه دانشجویان، در اون لحظه جامعه دانشجویان برای ما اون جامعه‌ایه که حالا می‌خوایم ازش آمار بگیریم یا هر چیزی. جامعه آماری به تعدادی از عناصر مطلوب مورد نظر که حداقل داره یک صفت مشخص باشن. حالا گفته صفتش بین همه اون عناصر جامعه آماری باید هم مشترک باشه، هم در واقع بر اساس اون صفت بشناسن اون جامعه آماری رو. به عنوان مثال مثلا ما میگیم که جامعه مثلا دانشجویان رشته حسابداری، یعنی همه دانشجوهایی که توی کشور هستن نه دیگه، فقط رشته های حسابداری. جامعه آماری محدود که خب از روی اسمش مشخصه دیگه، اگه یه تعداد ثابتی داشته و پایان پذیر باشه. مثلا وقتی میگیم جامعه بازیکنان تیم استقلال شماره 1 تا 10، خب این افراد کلا 10 نفرن و ثابت و محدودن. جامعه آماری نامحدودم که مخالفشه دیگه، اگه ردیف بی انتها باشه اون مقادیرشون و در واقع قابل شمارش نباشه. نمونه چیه؟ نمونه فرض کنید که ما دوباره مثلا میگیم همون جامعه دانشجویان حسابداری، به هر کدوم از اون دانشجوهای حسابداری میگن یک نمونه، یعنی در واقع تعداد محدودی از جامعه آماری که بیان کننده ویژگی اصلی جامعه آماری باشد. یه چیزی که اینجا هست، اون نمونه باید در واقع اون ویژگی هم داشته باشه. یعنی وقتی من میگم جامعه دانشجویان حسابداری، باید از توی همون جامعه آماریه یه دانشجوی حسابداری پیدا کنم و اون حسابداری بودنش ویژگیه که با بقیه اون اعضایی که توی اون جامعه آماری هستن یکسانه. آمار توصیفی، این نوع آمار صرفاً به توصیف جامعه میپردازد و هدف آن محاسبه پارامترهای جامعه میباشد، چنانچه محاسبه مقادیر و شاخصهای جامعه آماری با استفاده از سرشماری تمامی اعضای آن را آمار توصیفی مینامیم. آمار توصیفی به مثلا همون پیدا کردن میانگین، یه چیزایی که بخوایم ما آمارشون رو اول از همه پیدا کنیم، یعنی در واقع آمارگیری به این معنیه. آمار توصیفی همچین معنی آمارگیری میده. ما آمار یک سری مشاهداتمون که پیدا میکنیم در واقع آمار توصیفی بهشون میگیم که بیشتر هم توی این درس با همین آمار توصیفی کار داریم. آمار استنباطی، در این آمار با استفاده از مقادیر نمونه آمارها رو محاسبه میکنیم و به کمک تخمین و آزمون فرض آماری آمارها رو به پارامتر جامعه تخمین میدهیم، فرآیندی که به کمک آن میتوان روابط پنهان در پس یک پدیده را که مغشوش به نظر میرسد رو کشف کنیم. آمار استنباطی از روی اسمش استنباط کردن اون آماره. بعد از اینکه حالا آمار رو به دست آوردیم، محاسبه کردیم، مقایسهش میتونیم بکنیم، اینکه اصلا ما چرا یک سری از اون نمونه ها رو انتخاب کردیم، چرا اصلا از یک سری از روش ها رفتیم که به اون نتیجه برسیم و این مورد ها رو برای اینکه در واقع بخوایم استنباطشون بکنیم بهشون میگن که آمار استنباطی. نمونه‌گیری اوریب، نمونه‌گیریه که نظر کسی که قرار نمونه بگیره یا آمارگیر دخالت داره توش، یعنی اون شخص خودش حالا بر اساس اون سلیقه‌ای که داره، بر اساس اون نظری که داره، یک سری دخالت ها رو انجام میده. و برعکس اون نمونه‌گیری تصادفیه که نمونه‌گیری تصادفی در واقع همه اون کسایی که قرار انتخاب بشن شانسشون یکسانه و تصادفیه دیگه، به صورت رندوم یه انتخابی انجام میده اون آمارگیر. حجم نمونه، به کل اون عناصر نمونه داخل یک حالا جامعه آماری هر چیزی رو حجم نمونه میگن. انواع نمونه گیری ساده، منظم، گروهی، خوشه‌ای و مرحله‌ای. ساده که همینطور که نوشتم قرعه کشی و جدول اعداد تصادفی، کلا به صورت تصادفی ساده و شانس برابر دارن همه اون اعضایی که قرار انتخاب بشن.
منظم در واقع همون نمونه‌گیری ساده است که فقط نظم گرفته، یعنی به صورت نظم بهش دادن در واقع، که حالا تو توضیحش نوشته شکل تغییر یافته نمونه‌گیری ساده تصادفی است. یک نقطه از فهرست اعداد یا اشیا در جامعه را تصادفی انتخاب کرده و بعدا نمونه مورد نظر را پشت سر هم انتخاب میکنه که نیازمند فهرست از قبله. یعنی در واقع ما همون حالت رندومو داره، فقط منظم شده است. یه چیزی رو از قبل داریم، از اون روی اون فهرست به صورت منظم انتخاب میکنیم. نمونه‌گیری بعدی نمونه‌گیری گروهیه. در این نمونه‌گیری جامعه به گروه‌های همجنس تقسیم و هر گروه ویژگی‌های مشابه دارن. ما میایم تک تک اون، حالا مثلا یه جامعه کشور ایران اگه در نظر بگیریم، میایم جدا جدا گروه میکنیم که تمامی اعضای اون گروه با هم ویژگی هاشون مشابهه، اون متمایز کننده رو ندارن، نسبت به گروه های دیگه دارن ولی خب نسبت به گروه خودشون ندارن و مشخصه از روی اسمش. نمونه‌گیری خوشه‌ای. اگر جامعه مورد نظر وسیع باشه از این نمونه‌گیری استفاده می‌کنیم برای مطالعه جمعیت‌های بزرگ، به ویژه جمعیت‌هایی که از نظر جغرافیایی پراکنده هستند. محققان یک جمعیت رو به گروه‌های کوچک تقسیم می‌کنن که به عنوان شاخه‌ها شناخته میشن. مثلا ما میگیم که افراد دولتی، افرادی که در واقع دولتی دارن کار میکنن داخل ایران، بعد صنف مثلا جدا میکنیم، میگیم مثلا پرستارا، معلما، همینجوری جدا جدا که میگیم هر کدومشون یه خوشه میشه. و نمونه‌گیری مرحله‌ای. فرآیند انتخاب نمونه به گونه‌ای که در هر مرحله تعداد واحدهای انتخاب نمونه کمتر می‌شود. در این شیوه از نمونه‌گیری افراد جامعه با توجه به سلسله مراتب از انواع جامعه از بزرگ به کوچک انتخاب می‌شود. مثالش هم اینطوریه که من همون مثلا دانشجویان حسابداری اول میگم، دانشجویان حسابداری داخل کل کشور، خب خیلی تعدادشون زیاده. بعد من میگم دانشجویان حسابداری دانشگاه آزاد کرج، دوباره یه تعدادی ازشون حذف میشن و فقط اون چیزی که مد نظر میاد. بعد دوباره میگم دانشجویان حسابداری دانشگاه آزاد کرج، کسایی که مثلا معدل 16 تا 17 داشتن، دوباره از اون تعداد کم میشه و نهایتا به یه تعدادی میرسیم که مد نظرمونه. سرشماری که تشکیل شده از جامعه کوچیک و جامعه بزرگ. دو تا مورد داریم اینجا که باید بدونیم: پارامترهای مرکزی و پارامترهای پراکندگی. پارامترهای مرکزی چی هستن؟ پارامترهایی یعنی که به عنوان مثال بخوام براتون خیلی ساده بگم، میانگین. ما میانگین رو چجوری محاسبه می‌کنیم؟ وقتی که میانگین یه سری اعداد رو محاسبه می‌کنیم، در واقع به مرکز اون تعدادی که حالا داریم گرایش پیدا میکنه. مثلا من اگه میانگین سه تا عدد 18 19 20 رو بگیرم، خب عدد 19 میشه و مرکز اون اعداد میشه میانگین من. یا مثلا میانه که در واقع میانه هم گرایشش بیشتر به مرکزه. و پارامترهای پراکنده‌ای که گرایشاشون بیشتر به سمت، حالا مثلا اگه بخوایم از چپ به راست بگیم، به سمت چپ و به سمت راسته، مثلا انحراف معیار، حالا واریانس و چیزهای مختلف که در ادامه باهاشون کار داریم. بیشتر برای جامعه‌های کوچیک از این دو پارامتر استفاده میکنن که ما در اصل توی آمار و کاربردان در مدیریت باهاش کار داریم. تعریف میانگین چیه؟ به نقطه تعادل یا مرکز ثقل در داده‌هایی که به طور منظم بر روی یک محور ردیف شده باشن. میانگین رو دیگه تقریبا همه میدونید که چجوری محاسبه میشه و نیازی به توضیح نیست. انواع میانگین: حسابی که ساده یا موزون بچه کلا یعنی که وزن داشته باشه و حالا در ادامه حل میکنیم میبینید که چه تفاوتی با ساده داره. پیراسته یا آراسته، میانگین وینزوری، میانگین هندسی دوباره ساده یا موزون، و هارمونیک که اون هم ساده یا موزون داره. بعد از الان قراره که بریم روی تخته و اول از همه مفهوم زیگما رو براتون میگم و ویژگی‌هاش و میریم که تمام این انواع میانگین رو حساب کنیم، ببینیم که تفاوتاشون با هم چیه و اصلا چجوری حل میشن. خب گفتیم که ما یه چیزی داریم به اسم زیگما یا سیگما که توی آمار باهاش کار داریم. زیگما چی میگه؟ میگه که اگر یه مجموعه داشته باشیم که اون چیزایی که اون بالا نوشتم اعضاش باشن x1 به علاوه x2 به علاوه همینجوری ادامه داره تا xn، ما میتونیم که بیایم به جای اینکه پشت سر هم بنویسیم به علاوه این به علاوه اون، میتونیم به حالت زیگما بنویسیم. یعنی زیگما در واقع به خاطر اینکه ما نیاییم علامت‌های به علاوه رو مکرر پشت سر هم بنویسیم استفاده میشه. اگه من یه همچین مجموعه داشته باشم، زیگماش میشه به این حالت. حالا چجوری خونده میشه؟
میشه در واقع خونده شدنش به این حالتی که جمع x آی ها به حالتی که آی از 1 تا n باشد. آی در واقع اینجا اندیس x منه و توی همچین مجموعه ما زیگما رو به این حالت می‌نویسیم. حالا ببینید چند تا از اولا خواص‌های زیگما رو بگیم و یه سری هم حالا باش حل کنیم ببینیم که چجوری اصلا کلا زیگما حل میشه. بر فرض مثال من یه متغیر رو در نظر میگیرم، متغیر b که البته ثابته. پس من اینجا می‌نویسم متغیر b متغیر ثابت. عدد ثابت، البته اشتباه گفتم. حالا من اگه داشته باشم به عنوان مثال زیگما b x i n و i از 1 شروع بشه، من اینو به یه حالت دیگه هم میتونم بنویسم b زیگما x i n i برابر است با 1. این اولین خاصیت زیگما که خیلی باش سر کار داریم. دومین خاصیت زیگما چیه؟ دومین خاصیت زیگما میگه ما یه چیزی داشته باشیم به اسم زیگما i1 n b، یعنی یه عدد ثابت. من این اصلا میتونم به این حالت بنویسم بگم n b. مثالش رو بخوام براتون بزنم، مثال سادهش بخوام براتون بزنم، فرض کنید زیگما من به جای n5 میذارم و i1 b هم عدد 4 میذارم. خب من این اگه بخوام محاسبه کنم میشه 5 تا عدد 4 دیگه، جمع 5 تا از عددهای 4، یعنی 4 به علاوه 4 به علاوه 4 به علاوه 4 به علاوه 4. خب من اگه جوابش میشه 20 دیگه در نهایت. من اگه بخوام از این خاصیتش استفاده کنم همینجا میتونم بنویسم 5 ضرب در 4 مساوی است با 20. این از دومی خاصیت زیگما. خاصیت سومش چی میگه؟ خاصیت سوم میگه که اگه من داشته باشم زیگما n i برابر است با 1 x i به علاوه y i، میتونم به این حالت بنویسم که زیگما n i برابر است با 1 x i در واقع به علاوه زیگما همون دوباره i و y i. البته این به چه حالتی نوشته میشه؟ این به این حالت نوشته میشه که x i های من x1 همون تا حالا ادامه دار تا xn باشه و y هم به همین صورت ادامه دار تا yn باشه. اگر اون دوتا مجموعه به یک شکل باشن من یه همچین خاصیتی رو میتونم بین اونا برقرار کنم. 3 تا خاصیت داشت زیگما که البته بیشتر از این 3 تا خاصیت داره و خیلی هم بحثش گسترده است. اگه بخوایم طولش بدیم یه ویدیوی کامل باید جدا در مورد زیگما بسازیم، اما فعلا برای آمار اون چیزهایی که ما از زیگما نیاز داریم به این صورته. توی این ویدیو متاسفانه وقت نمیشه که کل میانگینا رو بگیم، میره برای ویدیوی بعدی انواع میانگینا و هر کدومشون یه مثال میزنیم که ببینیم چجوری حل میشن. و تا اینجا فعلا مفاهیم و زیگما رو به صورت کامل برای اون چیزی که ما میخوایم نمایش دادیم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.